تلاش بیشرمانی اشرف غنی به خاطر بازگشت به قدرت در افغانستان. این عنوان مقاله است که از سوی نشریه فیر ابزرور ایالات متحده آمریکا به نشر رسیده است. نویسنده این مقاله عبدالبصیر عظیمی، معین پیشین وزارت انرژی و آب برق حکومت اشرف غنی است. به باور نویسنده، اشرف غنی 2 سال پس از خروج از افغانستان مدعی مشروعیت به رهبران طالبان شده است. هرچند غنی در امریکا علیه طالبان صحبت میکرد، اما او از اصلاحات طالبان در افغانستان پشتیبانی میکند و غنی از پخش پادکست برای پرورش شخصیت خود و تحت تاثیر قرار دادن افکار عمومی در مورد اقدامات گذشته خود استفاده میکند. در ماه فوریه طالبان از شرکت در نشست 2 روزه سازمان ملل متحد در مورد افغانستان در دوحه، قطر و در بحث‌های مربوط به تعیین یک نماینده سازمان ملل متحد برای افغانستان خودداری کردند. این در حالی است که رئیس جمهور فراری افغانستان تلاش‌های خود را برای بازپسگیری مشروعیت سیاسی افزایش داده است. پس از بازگشت طالبان به قدرت در سال 2021 با پیشروی سریع و تکان دهنده به سمت کابل، غنی از کشور فرار کرد. خروج ناگهانی او به شهرتش آسیب زد و وضعیت ناپایدار کشور را بدتر کرد. افغانها این حرکت را به عنوان تصمیم خودمحورانه و بیرحمانه تلقی کردند. از زمان تسلط طالبان، اقتصاد افغانستان طبق گزارش بانک جهانی شکننده و به شدت وابسته به حمایت خارجی است. اقتصاد در 2 سال گذشته 25% کاهش داشته است. سیاست‌های محدود کننده طالبان در مورد آموزش و کار زنان پیش بینی می شود که مانع از بهبود اقتصاد افغانستان شود. علاوه بر این، بر اساس شاخص زنان، صلح و امنیت، افغانستان در رتبه بدترین میان 177 کشور از نظر وضعیت زنان قرار دارد. بسیاری از افغانها غنی را مقصر بدبختی خود می دانند. اما غنی ادعا می کند که فرار او به دلیل عوامل خارج از کنترل او ضروری بود. درست است که پیشروی طالبان به عنوان یک خطر افتادن امنیت غنی بود و حلقه نزدیک او را به فرار از کشور تشویق کرد. با وجود انتقاداتی که از اقدامات او شده است، غنی ادعا می کند که همچنان رئیس جمهور افغانستان است. غنی به همان اندازه که به عنوان رئیس جمهور سرسخت بود، اکنون نیز به عنوان مدعی قدرت سرسخت است. حتی زمانی که نظام او در حال فروپاشی بود، غنی خود محور بود و هیچ مصالحه‌ای را نمی‌پذیرفت. در ذهن او قانون اساسی افغانستان او را قادر می‌ساخت تا دوره خود را کامل کند. بنابراین او باید آن دوره را کامل کند. شخصیت‌های تاثیرگذار مانند زلمه خلیلزاد، مذاکره کننده ارشد ایالات متحده با طالبان، به شدت از غنی انتقاد کردند. در شهادت خود در کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا، خلیلزاد به یک موفقیت دقیقه اخیری در متقاعد کردن طالبان برای ورود نکردن به کابل و به جای آن درگیر شدن در مذاکرات با دولت برای ایجاد یک دولت انتقالی اشاره کرد. هر دو طرف توافق کردند، اما خروج ناگهانی غنی منجر به فروپاشی سریع نیروهای نظامی و پلیس افغانستان شد. به نظر می رسد که او ترجیح می دهد حقوق خود را در خارج از کشور ادعا کند تا اینکه آنها را در مذاکرات در افغانستان مطالبه نماید. در حالی که غنی در ابوظبی پناه گرفته، او از هر پلتفرم، از جلسات گرفته تا پادکست ها، برای پیشبرد برنامه های خود استفاده کرده است. غنی باور دارد که افغانستان می تواند به عنوان یک پل اقتصادی بین غرب، آسیای مرکزی، جنوب و شرق آسیا عمل کند و به دلایل به نظر می رسد که او نقش در توسعه آن دارد. در پادکست های خود غنی به طور فعال حمایت از طالبان و منطقه را جلب می کند. در یکی از قسمت های پادکست در دقیقه 18 غنی به طور بیوقفه از گفتمان فنی به ترسیم مسیر سیاسی افغانستان می پردازد. او از گروه های شبه نظامی مخالف طالبان انتقاد می کند و چالش های تنوع قومی در داخل دولت خود را بیان می کند. غنی از تشکیل لوی جرگه برای تمرکز بر بعد داخلی مشروعیت سیاسی برای رژیم طالبان حمایت می کند و بر اهمیت اصلاحات تأکید می ورزد. او به دنبال اقدامات است که بتواند حداقل پذیرش را از مردم به دست آورد بدون اینکه به تایید ملی نیاز باشد. غنی این ادعا را ترویج می کند که چنین پذیرش حداقلی از سوی مردم افغانستان می تواند راه را برای مشروعیت بخشیدن به طالبان از سوی جامعه جهانی هموار کند. غنی آنقدر مشتاق است که نقش در سیاست افغانستان داشته باشد
که کسی که زمان به جای شناسایی طالبان از کشور فرار کرد اکنون به نظر می رسد که حاضر است ریاست جمهوری را به شبه نظامیان بفروشد. غنی و متحدانش بازی نفوذ در خارج را به پیش می برند. در همین حال مقامات سابق ارتش افغانستان که توسط غنی منصوب شدند دفاتر خود را در خارج از کشور تأسیس کردند و خود را به عنوان نمایندگان نیروهای دفاع ملی سابق افغانستان معرفی می کنند که آماده مقابله با طالبان هستند. این ابتکار به بررسی مسیرهای ممکن و تعامل استراتژیک با دولت جدید امریکا می پردازد، زیرا رئیس جمهور دونالد ترامپ با اشاره به احتمال بازگشت ایالات متحده به افغانستان در حالی که به جمعیت سخنرانی میکرد این موضوع را مطرح کرد. اگر افغانستان توجه دولت جدید امریکا را جلب کند، فرصت‌های قابل توجهی برای چنین مانورها به عنوان یک ابزار مذاکره ایجاد می شود. با افزایش پتانسیل برای همکاری‌های امنیتی منطقه‌ای، غنی بر اهمیت منطقه‌ای افغانستان تاکید می‌کند و آمادگی خود را برای همکاری با گروه تماس منطقه‌ای جدید برای همکاری با کابل اعلام می‌کند. با این حال نفوذ ایران به برخی از جناح‌های طالبان چالش‌های غنی برای آغاز گفتگو با این گروه به شمار می‌رود. منطقه با فقدان اعتماد و دسیسه‌گری مشخص می‌شود، به گونه‌ای که کشورها روابط را با همه طرف‌ها در داخل و خارج از افغانستان به عنوان ابزار مذاکره برای پیشبرد منافع خود پرورش می‌دهند. گروه تماس منطقه‌ای شامل همه گروه‌های افغان از جمله غنی در جستجوی راه حل‌های فراگیر خواهد بود. فروپاشی دولت نخبگان افغان را دچار تشویش کرد و منجر به کناره‌گیری آنها شد. با این حال 2 سال پس این جوامع در حال تجدید قوا هستند و فعالانه به دنبال رهبری هستند که بتوانند نگرانی‌های آنها را بیان کنند. غنی خود را به عنوان رهبر در یک جناح مشخص از مخالفان طالبان مطرح می‌کند، از اصلاحات حمایت می‌کند و فعالانه به دنبال نقش در شکل دهی آینده افغانستان است. با وجود تسلط طالبان بر افغانستان، غنی همچنان پروفایل توییتر خود را به عنوان رئیس جمهور اسلامی افغانستان حفظ می‌کند. همه نشانهای اداری، پرچم‌ها، گذرنامه‌ها و دیگر نمادهای قدرت همچنان به دولت تبعیدی تعلق دارد. سفارتخانه‌های افغان، نمایندگان در کشورهای دیگر و سازمان ملل همچنان به فعالیت و نمایندگی از دولت قبلی ادامه می‌دهد. اگر غنی بتواند توجه و حمایت کافی را جلب کند، ممکن است آخرین کارت خود را با پیوستن به طالبان بازی کند، گزینه‌ای که به محو شدن در ابوظبی ترجیح داده می‌شود. چون این حرکت می‌تواند به نفع طالبان باشد که تحمل خود را نشان دهند و مشروعیت را ترویج کنند. اگرچه غنی با چالش‌های بزرگ مواجه است، تحولات تاریخی در افغانستان به مزایای احتمالی برای هر دو غنی و طالبان اشاره دارد. اگر تمایل او برای همکاری با آنها به نتیجه برسد، در حالی که بازگشت به افغانستان ممکن است با ترجیحات غنی هماهنگ نباشد، اما چشمانداز بهتر نسبت به ناپدید شدن در ابوظبی ارائه می‌دهد. از طریق موقعیت یابی هوشمندانه در مذاکرات، به ویژه با در نظر گرفتن منافع منطقه‌ای، غنی ممکن است به تحقق آرزوهای خود نزدیکتر شود.